به نام خدا. به صبح 8 از مدیتیشن باور خوش اومدید. سلام میگم به همه دوستان عزیزم. امیدوارم که حالتون عالی عالی باشه. من فهیمه هستم و میخوایم امروز یک مدیتیشن بی‌نظیر رو با هم تجربه کنیم. ازتون میخوام که یه جای ساکت و آروم رو انتخاب کنید که کسی مزاحم شما نشه و موبایلتون رو در حالت سایلنت یا حالت پرواز قرار بدین. اگر روی صندلی نشستید حتما کف پاهاتون به زمین چسبیده باشه، بالا تن صاف، ستون و فقرات صاف، گردن صاف، انگار که با یک نخ به آسمون وصل شدین. اگر روی زمین نشستین یه بستر نرم برای خودتون آماده کنین و با چند تا نفس عمیق میریم و وارد درونمون میشیم. میریم میشینیم توی بدنمون. دم، بازدم، دم، بازدم. اگه چشاتو نبستی لطفاً چشاتو ببند. دم، بازدم. و هر کدوم از اعضای بدنت که من اشاره میکنم لطفاً توجه کن و بهشون عشق بده. دستات حتما روی زانوات باشه، کف دستات رو به آسمون. به کف سرت توجه کن، بهش عشق بده، آروم و ریلکس. عضلات صورت رو آروم و رها کن. لبخند به صورت، لبخند به چشا، لبخند به لبا. هر کجایی از بدنت گرفتگی داره نفست رو به اون قسمت ببر. نفس عمیقی بکش و اون رو ببر اون قسمت گرفتگی و با یه بازدم طولانی اون رو رهاش کن. انگار تمام درد، گرفتگی از بدنت از طریق بازدم خارج میشه. به شونه ها توجه کن، بارهای اضافی رو بذار به زمین. به دستات توجه کن، بهشون عشق بده. به پاها توجه کن، آروم و ریلکس بهشون عشق بده. پاهایی که به ما قدرت را رفتن میدن. به قلب توجه کن، بهش عشق بده، آرومش کن. دلتنگی، غم، غصه، عصبانیت رو از قلبت با یه بازدم بیرون کن. با یه بازدم رهاش کن. جمله تأکیدی امروز اینه: من باور دارم که قدرت شفا در ذهن منه و من در سلامتم. من باور دارم که قدرت شفا در ذهن منه و من در سلامتم. من باور دارم که قدرت شفا در ذهن منه و من در سلامتم. ما هر کدوممون خدا هستیم و خدا قدرت شفادهی داره. ما با نفسمون شفا به بدنمون میدیم، سلامت رو به بدنمون میدیم. ازت میخوام به هر کدوم از اعضای بدنت که بهش اشاره میکنم نفست رو به اون قسمت ببر، توجهت رو اونجا ببر و این جمله رو با هم زمزمه کنیم: من باور دارم که قدرت شفا در منه و من در سلامتم. من باور دارم که قدرت شفا در منه و من در سلامتم. به موها توجه کن
و آروم بگو من باور دارم که قدرت شفا در منه، در ذهن منه و من موهای سالمی دارم. و اگر در سلامت نیستن بگو من موهام رو شفا می دهم. من قدرت شفای ذهن دارم. نفس رو به اون قسمت موهات ببر، بهش توجه کن و این جمله رو بگو: من قدرت شفای ذهن دارم و من موهام رو شفا میدم. به چشمات نگاه کن، توجه کن. من باور دارم که قدرت شفا در ذهن منه. ممنونم چشای زیبای من برای نوری که برای دیدن به من دادی. ازت متشکرم چشای زیبای من، چشمان پر نور من. به گوشات توجه کن. من باور دارم که قدرت در ذهن منه و من سلامتم. ممنونم از سلامت گوشهایم، از صداهایی که به وسیله گوشهای نازنینم میشنوم. من باور دارم که قدرت شفا در ذهن منه. ممنونم از گوشهای سالم و زیبای من. به بینیت توجه کن، به حس بویایی بینیت. من باور دارم که قدرت شفا در ذهن منه. ممنونم به خاطر حس بویایی. ممنونم به خاطر بینی زیبا و قشنگم. به زبان و حس چشایی توجه کن، به قدرت تکلمت. بگو که من باور دارم شفا در ذهن منه و من در سلامتم. به حس چشایی توجه کن. ممنونم به خاطر حس چشایی که دارم. ممنونم به خاطر قدرت تکلمم. من قدرت شفا دارم. قدرت شفا در ذهن منه و من به خاطر قدرت تکلمم ممنونم. به صورت زیبا توجه کن، به پوست شفافت. من باور دارم که قدرت شفا در ذهن منه. پوست من سالم و زیباست. ممنونم. من باور دارم که قدرت شفا در ذهن منه. پوست من سالم و زیباست. ممنونم. به عضلات بدنت توجه کن. یه نفس بگیر. یه بار دیگه نفس بگیر و همه جای بدنت و عضلاتت نفس رو انتقال بده. انگار که نفس در تمام سلولهای بدنت با آگاهانه داره پراکنده میشه. حس کن نفسی رو که به همه اعضای بدنت دادی. و بگو من باور دارم که قدرت شفا در ذهن منه. ممنونم برای بدن سالمم. اگر جایی از بدنت گرفتگی یا درد داره، با گفتن این جمله و با بردن تنفست به اون قسمت اونو شفا بده. چون ما باور داریم که قدرت شفا در ذهنمونه. چند لحظه تو رو تنها میذارم تا بتونی با بدنت ارتباط برقرار کنی، به بدنت توجه کنی، بهش عشق بدی و این جمله تأکیدی رو تکرار کنی. من باور دارم که قدرت شفا در ذهن منه و من سالمم.
سعی کن به همه عضلات و سلولهای بدنت عشق بدی و با گفتن این جمله تأکیدی به اونها قدرت شفا بدی. جاهایی که احساس درد و گرفتگی داری، نفست رو اونجا نگه دار و این جمله رو تکرار کن و با بازدم از بدنت خارج کن درد و گرفتگی رو. من باور دارم که قدرت شفا در ذهن منه و من سالمم. من باور دارم که قدرت شفا در ذهن منه و من سالمم. امیدوارم که به همه جای بدنت توجه کرده باشی. دستت رو برای آخرین بار بذار روی قلبت، قلب نازنینت، و ازش تشکر کن بابت تپیدنش. قلب مهربونم، ازت متشکرم که در بدنم هستی و در سینه‌ام میتپی. قلب مهربونم، ازت متشکرم که در بدنم هستی و در سینه‌ام میتپی. من باور دارم قدرت شفا در ذهن منه. ممنونم برای قلب مهربونم. ممنونم برای هر تپش قلبم. ممنونم برای احساسات قشنگی که در قلبم وجود داره. من سالمم. من باور دارم که قدرت شفا در ذهن منه. ممنونم برای بدن سالمم. از این به بعد بدنت هر دردی داشت این مدیتیشن رو انجام بده. نفست رو ببر اون جایی که درد داره و با قدرت و با تمام احساس و باورت این جمله رو تکرار کن. قدرت شفا در ذهن منه. ممنونم برای شفای بدنم. از خداوند سپاسگزاری میکنیم که این لحظه به ما فرصت داد که بتونیم تو این مدیتیشن بشینیم و قدرتمون رو حداقل برای خودمون رونمایی کنیم، چون قدرت در ما هست. این ما که هستیم که نمیبینیم و ازش استفاده نمی کنیم. ماییم که از بدنمون دور شدیم. ماییم که یادمون رفته که ما تیکه از وجود خداوند هستیم و ما قدرت برتری در وجودمون هست. شاید این مدیتیشن ما رو یادآور این میشه که چقدر قدرت درونی بزرگی داریم، چون اون قدرت از جنس خداست. از خداوند متشکرم برای این فرصتی که به من و دوستانم داد تا در این مدیتیشن بتونیم با بدنمون ارتباط برقرار کنیم. از خدا متشکرم. خیلی متشکرم. خدایا دوستت دارم. خدایا دوستت دارم. خدایا دوستت دارم. حالا جایی که نشستی اطرافت رو احساس کن. یه نفس عمیق بگیر. دم، بازدم. آروم چشاتو باز کن و یه بار دیگه با یه لبخند زیبا بگو خدایا شکرت. خدایا شکرت. انگار که تمام دردها از بدنت رفته. انگار که خیلی قدرتمند شدی. انگار که پی بردی و قدرت درونیت و قدرت شفای ذهنت، قدرت شفای بدنت. به تبریک میگم و خیلی دوستتون دارم. در پناه حق باشین. امیدوارم که حتما هر روز این مدیتیشن رو انجام بدین تا هم روی قدرت درونی خودتون کار کرده باشین، هم خودتون رو
به مرحله شفا برسونین. در پناه حق باشین. روز خوبی رو براتون آرزو میکنم. تا مدیتیشن بعد، خدا نگهدار.